به نام خداوند. سلام هموطنان عزیز، آرزو دارم همه شما صحت و سلامت باشین. شما باز هم بیننده افغان استریت فود هستید، البته از چینل آریانا. امروز کاملا در یک رستوران متفاوت آمدیم، البته رستوران آشک. سلام، خوش آمدین. صحت شما خوب؟ خیریتی است؟ صحت سلامت. اگر اشتباه نکرده باشم تماس تلفنی داشتیم و ما کردیم. نیلوفر جان خوب هستین ان شاء الله؟ صحت سلامت. سلام خدمت شما بینندگان تلویزیون آریانا. خوشحال هستم که روز با شما را با خود داریم و همیشه برنامه‌تان از طریق تلویزیون آریانا مشاهده می‌کردم و در بولی عظیمی و بسیار خوشحال شدم که امروز به کافه و رستوران آشک شما تشریف آوردید. سلامت باشین. نیلوفر جان کسی است که مسئولیت امی رستوران داره یا بگوییم که منیجر امی رستوران است؟ چه خوب یک نام مقبول انتخاب کردین نیلوفر جان. آشک. آشک بعضی بهشون سوال خلق میشه که چرا از نامای دیگه استفاده نکردیم. خب دلیل تنها از این بوده که رستوران کافه و رستوران آشک که فعلا افتتاح شده در حدود 3 هفته میشه و دلیل از اینکه این بوده که ما این نام به انتخاب کردیم چون این هویت ما را و امی که از غذاهای اصیل افغانی ما حمایت میکنن. یک نام خوب هم است و جالبی است هموطنان عزیز که نام یکی از اواسم‌ها را شما انتخاب کردین آشک. واقعا که ما دوست دارم آشک. میشه که در مورد دیگه غذاها بگوین تنها آشک دارین یا دیگه غذا هست؟ ما نه تنها در پولی از آشک داریم، گفتم چون که از نامش هویدا است که چون رستوران و گفته شما یک حواسانه است، در پولی از منوهای دیگر رو نیز داریم که از غذای اصلی افغانی خود ما حمایت میکنن و غذای وطنی خود ما در این رستوران وجود داره. مثلا منتو آشک، در پولی از بولونی، پیتزا، فست فود و غیره از غذایی که مثلا مشتری ما تقاضا داشته باشن برابر تقاضای مردم ما میتونیم در کافه و رستوران آشک مهیا بسازیم. سلامت باشید ان شاء الله هموطنان عزیز. اگر حیات باقی بود و وقت بود امروز میخوایم طرز تهیه آشک ببینیم. باز در برنامه‌های بعدی ما میریم به طرف منتو. خب کدام طرف بریم؟ آشپزخانه کجاست؟ بفرمایید. مهربانی. بفرمایید شما. مهربانی شما. شما صاحب خانه هستید. بفرمایید. بس سلام برسد. سلام خوب هستین ان شاء الله؟ صحت سلامت زنده باشید. خوب باشید. خوش آمدید به آشپزخانه ما. مریم جان یک دختر خانمایی هستن و آشپز کافه و رستوران آشک و واقعا یک دستپخت بسیار عالی دارن که تعداد مشتری هم که اینجا میان و واقعا دستپخت خوش کردن و همیشه تعریفشون هم میکنن و شما میدونید و مریم جان میدونن کارهایی که باقی مانده انجام بدید. سلامت باشین. تشکر. هموطنان عزیز همیشه میگم که دستپخت خانم‌ها مزه‌دار است ولی در اکثر رستوران‌ها که رفتیم آشپزایشان مرد بوده. چی فکر میکنین که دستپخت خانم‌ها خوب است یا از مردا؟ به نظر من دستپخت خانم‌ها زیادتر عالی است و مردا هم بد نمیگم، دستپخت مردا نیز عالی میباشه و چون که بگیم در هر خانه که برید که دختر خانم‌ها همیشه یا مادرها خب دختر خانم‌ها چون آشپزی مهارتشون بیشتر است در خانه و خانواده هم غذا تهیه میکنن. خوب است امروز میبینیم هم دستپخت مریم جان و هم چنان از اسم مبارک عبید جان. خودت سلامت باشی. تشکر. شما خیلی به کارهای خود برسین. من همراه استاد عبید هستم دیگه. سلام علیکم عبید عزیز. خوب هستین ان شاء الله؟ صحتتون خوب؟ بخیر است. شما خوب هستین مریم جان؟ صحت سلامت. ببخشید که مزاحم کارتان هم شدیم. خواهش می‌کنم. هموطنان عزیز شما پیام گذاشته بودین که برین به رستوران آشک و طرز تهیه آشک آماده کنین. امروز ما آمدیم فعلا در آشپزخانه رستوران هستیم با استاد عبید با معذرت با استاد عبید. میخوایم عبید عزیز که از آغاز کار شروع کنیم که شما از کدام آرد استفاده میکنین، چگونه خمیر میکنین، چقدر وقت خمیر میمونین تا اینکه خوب برسه یا ضرورت بر رسیدن خمیر است یا نیست. بسم الله و خیر شروع میکنیم. اگر مرام یک دستکش بتین که قوانین آشپزخانه شما مراعات شود. درست است؟ تشکر. خب بسم الله بخیر دیگه خیلی شما شروع کنید.
عبید جان این کدام آرد است؟ یارده ترمایده است. آرد ترمایده است. خب هموطن عزیز چون اینجا رستوران است من همیشه در هر برنامه خود یاد میکنم که اینا زمانی که خمیر میکنن شاید بیشتر از یک سری یا دو سری آرد روزانه شما خمیر کنین به خاطر مشتریایتان و امروز اینا لطف کردن ما ازشان یک خواهش کردیم که ما میخواهیم طرز تهیه آشک به شما نازنینانی که امی لحظه برنامه ما را بیننده هستین و خواهش کرده بودیم که بریم به رستوران آشک طرز تهیه آشک با معرفی بگیرین. امروز آمدیم اینا از آغاز کار یعنی از خمیر کردنش شروع تا ختم کاره امروز لطف کردن بر ما طرز تهیهش به معرفی میگیرن و ما به تصویر میکشونیم به شما عزیزان. خب این از کدام آرد است؟ آرد ترمایده است. آرد ترمایده است. امیر تقریبا بر چند نفر آماده میشه؟ این تقریبا یک دیش پر میکنه، فقط یک دو دیش منظوره. دو دیش که تقریبا 4 خوراک میشه. 4 خوراک میشه. درست است. خب من نمیفهم که شما آشک در غوری میکشین یا بشقاب است؟ نه بشقاب میکشیم. در بشقاب است. خب طرز تهیه آشک که امروز شما بیننده هستین فقط برای 4 نفر است. خب مواد که اضافه ساختین سر آرد مساله را میشه بگوییم که مساله چی بود؟ او خمیر مایه بود. به قدر خمیر ضرورت مایه. کم در خمیر مایه اضافه میکنیم و نمک یک اضافه وقت خمیر که میکردن باز تا روز بعدی که باز هم خمیر کنن از خود خمیر مایه نگاه میکردن. من فکر میکنم که شما از خمیر مایه آماده شده که در سوپرمارکت هاست استفاده میکنید. درست؟ خمیر مایه را بسیاری کسایی که در خانه آماده میکنن خمیر مایه نمیاندازن. چون یا به خاطر که خوشمزه بیاید چون در وقت پخته شدن خود سخت نمیسازه خمیر و از خمیر مایه استفاده میکنیم چون نرم و لطیف میاد. بسیار عالی. و و نمک هم نمک. نمک هم اضافه میکنیم. هموطنان عزیز شما میتونین که بار از طریق یوتیوب چینل آریانا افغان استریت فود بیننده باشین و کتابچه‌ام پیشتون بگیرین یادداشت کنین که مسالجاتی که استفاده میشه از چی است. لوابی که ما از موادی که استفاده میکنیم مرچ سیاه و مساله 4 مساله است که و چی است پودر سیر است نمک. این پودر سیر است. پودر سیر و نمک است. بله. خب اینا هم فکر میکنم چکه باشه. چکه است، چکی وطنی است که از طرف لوگر بر ما آورده میشه. بسیار عالی. و یا هم آب جوش است. یا آب جوش است به خاطر خمیر چون 2 عدد ظرف را ماندیم که به مقدار ضرورت که میشه در خمیر اضافه میکنیم و یا هم روغن است. موادی که بیشتر انداختیم حالا میخوایم میکس کنیم. خب مواد لازمیتون من فکر میکنم خمیر مایه بود و نمک بود. نمک بود میخوایم خب میکس دیگه چیزی نبود. نه خیر. آردام گفتین آرد ترمایده است. آب گرم به این خاطر خوب است که زودتر خمیر ما را به چی میاره؟ به قیام میرسانه. قیام میرسانه که خب این روغن بود؟ این روغن بود. روغن چرا به خمیر؟ خمیر با یکی دیگر نمیچسبه و بسیار لطیف و نرم خود میسازه و یکی خوب انوار میشه. تا مقداری که بخوایم مقداری که بخوایم خود انوار میسازه و خب از روغن کم استفاده میشه زیاد نیست. قدر استفاده نمیشه که چی شود فقط هر وقت که آب اضافه کردیم کم روغن هم بالش اضافه میکنیم چون میکس شود با هم. چون آب روغن گرچه میکس هم نمیشه خود خمیر ضروری است که باید استاد عبید باز چقدر وقت تیره میمانیم تا اینکه خوب به قیام خود برسه؟ 20 دقیقه الی نیم ساعت میمانیم که تا یکم ذره چی شوه آماده شوه باز بعدا دیره به خاطر آشک یا استفاده میگیریم آشک من. خب تقریبا 20 دقیقه زمان کار داره تا اینکه به قیام خود برسه. اگر از یک ذره دیرتر آدم خوب است؟ دیرتر خوب است اما زیاد وقت نشه. زیاد نشه. نرسه. فقط اوسطش فکر کنم از 20 دقیقه تا نیم ساعت است. تا نیم ساعت است. خیره میمونیم میریم به طرف آماده کردن گندنه. بسیار
اینو بگیرین دیگه و خیلی از ما یک ذره زیاد است نسبت به شما. از شما یکم داره. خب ریزه میکنین؟ من بشقاب خلط ببرم. ببخشید که از من که چیندم کمک از من نامنظم آمد. مشکل ایجاد نمیکنه لقد. نه یک کمک مشکل ایجاد کرده. ببخشید. خواهش میکنم هیچ فرق نمیکنه. خب میگه تا که اشتباهات نباشه اصلاحات به وجود نمیاد. این گپ هست. ما میخوایم یک کم نانا ریزه کنیم به خاطر خوشبو کردن خود آشک که در پخته میشه. بعد از پخته شدن یک مزه خاص میکشه خود از آشک. کم ذره به اونقدر نه اونقدر زیاده و نه اونقدر کم. تنها میشه که از نانا استفاده کرد یا از دیگر ترکاریجات هم میتونیم. گشنیج هم اگر باشه گشنیج هم استفاده میشه کم. نظر به مو ولی فکر کنم که طعم نانا احساس میشه خوب است. احساس میشه خوبتر است و اگر زیاد اضافه شه باز تلخ میاد. و این مقدار اضافه میکنیم. هموطنان عزیز گندنی رو که ما امروز استفاده کردیم فقط برای 4 نفر است. شما از آغاز کار بینیده بودین خمیری که آماده شد. باز اگر شما کدام میمانی کلان داشته باشین نام خدا افغانا خو میمان نواز هستن و میمانی بسیار کلان می داشته باشن. اگر شما آشک تهیه میکنین فقط به مقدار ضرورت از هر مواد لازمه میتونین که استفاده کنین. اگر در گندنه نانا استفاده میشه خب چون تا حال ما هم نخوردیم نمیفهم که مزیش چی گونه خواهد بود. البته آشکی که امروز آماده میکنه استاد عبید باز شما به قدر ضرورت نظر به میمانتون آماده کنید. ایرا ما به مقدار 8 یا 7 بار اوکش میکنیم چون دمو چایی که در بین ازی است باید از بین بره و خب به خاطر سی بودنش باید خوب پاک شود. درست باز داشتنش از دیگه چیزو استفاده میکنیم مثلا پتاس یا نمک. نمک استفاده میکنیم باز به نمک میگذاریمش یک چند دقیقه که خوب خودت صحیح بسازه. خب پاک شود. بار آخرش از دیگه هفتم بار اوکش کردیم چون یک بار دیگه میخوایم میره با آب اخته کنیم و بالش نمک پاش بدیم. دوستان شما دیدین که تقریبا 7 بار اینا ششتن یا اوکش کردن گندنه را. بعد از اون یک مقدار آب با گندنه ریزه شده در داخل همین تشت هست میشه که یک تصویر بگیرین رشاد عزیز. بعد از اون گفتین که نمک اضافه میکنین. نمک اضافه میکنیم. به خاطر از این نمک استفاده میکنن که خوب پاک شوه و میکروب که اگر در گندنه باشه من فکر نکنم دیگه 6 بار ششتینش چیزی باقیان مانده باشه. نمک اضافه میکنن میمونن. در چند دقیقه میمونید؟ برای 15 دقیقه. خب برای 15 دقیقه میمونید. صرف بخاطر این نمک به خاطر می پاک شدنش استفاده میکنین یا ای که کدام چی دیگه داره؟ نه چون نمک از این خاطر اضافه میکنیم که خودش و خوبتر پاکتر بسازه و یکی به خاطر که خودش نمک جذب کنه ضرورت به این نشه که دیگر نمک ما اضافه کنیم. بسیار خوب چون آب شور میشه. آب شور میشه. درست. دیگه نمک نمیندازی. نه خیر. آری را میکشیم با چلافصاف که چون خواب خدا خوب کم کنه آب در خودش وجود نداشته باشه به خاطر که در منطقه را پر میکنیم. داشک میکشیم. داشکی را پر میکنیم خدا باز نکنه از خاطر آبش خوب میمونیم که بره. خب بسیار خوب. چلافصاف ببینید. تقریبا فکر میکنم نیم قاشق کفایت میکنه مرچ سیاه. خب یک از مسالجاتی که استفاده میشه زیادتر ارتباط میگیره به مشتریتان که اگر تون دوست داشته باشن یا ای که بگن ذائقه مرچ سیاهش اضافه تر باشه باز ما زیاد اضافه تر میسازیم یا برشان همونجا تهیه میکنیم به اون قسمت. درست. گندنه را میکس کردیم همراه موادا. حالا آماده پر کردن است که به خمیر آشک پرش کنیم. میریم طرف خمیر.
انشالله دیگه که خمیرم آماده است. آماده است. آشک دو قسم پخته میکنن، حالا هم در دیگ منتو آماده میکنن و هم جوش میتنن. این سابقا من دیده بودم که جوش میدادن، سابقا چی بلکه یعنی الان بسیار کسا آشک دمو آب جوش میتن در دیگ، ولی شما در دیگ منتو پخته میکنین. فکر میکنم که دیگ منتو شاید مزیش خوبتر باشه یا مزه‌دار میشه. از اون خاطر خب حالا میخواین چرب کنن به خاطر ازی که آشک نچسبه. درست است؟ روغنش مهم نیست که روغن چی باشه. روغنش اگر روغن زیتون باشه خوبتر است. خب این هم روغن زیتون است. درست؟ اگر بتونین که از روغن زیتون استفاده کنیم به خاطر ذائقه‌اش خوبتر است. میشه که شما هم کمکم کنین؟ من درست یاد ندارم خراب نشه. خب این روغن چرب کردین یا او؟ نه او. هست؟ درست. از روغن زیتون است. درست؟ هموطن عزیز، زمانی که شما میخواین که روغن استفاده کنید بسیار کم. حالا از استاد میپرسم که روغن به خاطر چی استفاده میکنن؟ روغن به خاطر از استفاده میکنیم چون یک کم ذره پاختر بیاره و مزهش خوبتر میشه. چون خدا یکی نمیچسبه. برای صحت مضر نیست روغن زیاد؟ نه خیر، نیم قدر زیاد استفاده نمیکنیم، فقط بسیار به مقدار کم. فقط به قدر ضرورت. به قدر ضرورت. روغن هم بسیار کم استفاده کردن. درست؟ حالا دیگه بخیر آماده از این شد. هموطن عزیز که ببریم به کجا؟ دیگ منتو. درست. مهربانی. اوبای جان بر چقدر وقت میمونیم؟ 20 دقیقه الی 25 دقیقه. 20 دقیقه الی 25 دقیقه. خب اگر مقدار آشک زیاد باشه مشکل نیست، میتونین اما چند مقدارش که زیاد باشه 25 چند دقیقه. مقدارش کم از آشک جان 5 است یا 4 دیگ داره؟ سر به سر که میمونه 5 دیگ. خب اگر مقدارشون زیاد باشه هیچ مشکل نیست، میشه که از این 5 دیگ استفاده شود. مقدار زیاد بود تایمش هم زیادتر میشه تا الی نیم ساعت. خب گفتین که برای 20 دقیقه میمونه. درست است؟ 25 دقیقه. خب اینجا لواب هم دیدم مریم جان آماده کرده بود. خب چی استفاده میکنین برای لواب سر آشک؟ برای لواب سر آشک ما معمولا دال نخود استفاده میکنیم و بعض وقتا همراه لوبیا تزیین میکنیم. لوبیا دال نخود. درست. خب امروز همین دال نخود آماده کردین که در دال نخودتون فکر میکنم رومی استفاده کردین؟ رومی است، پیاز است و کم مقدار 4 مساله است که اضافه میکنیم و خود چیز خود دال نخود است همراه رب یک قاشق. دوستان عزیز، فقط ما امروز حاصل هدف ما طرز تهیه آشک بوده. لواب خو آسان است و هر کسی طبق دلخواه خود آماده میکنن. مثلا بسیار کسا از گوشت گفته ای استفاده میکنن و بسیار کسا خوش دارن که همینطور ساده باشه، هیچ چیزی نباشه، فقط مرچ خشک تند و نعنای خشک، یک کم روغن. ولی شما دال نخود آماده کردید. درست است؟ این بادرنگ به خاطر دیزاین قط کردیم و میخوایم دیزاین بدیم شکل قلبک. و اگر کسی میل داشت میتونه امروی آشک از بادرنگ هم استفاده کنه یا اینکه نوش جان کنه. چون یک ترکاریز در
در پهلوی آشک. چکه هم به خاطر تزیینش و هم به خاطر ذائقه یا مزه شده است. چکه هم گفتیم که چکه وطنی است. چکه وطنی است از لوگر میارن. خب هموطنان عزیز تقریبا 20 دقیقه گذشت. فکر کنم که آماده باشه. نمیفهم استاد چطور است عبید عزیز؟ اجازه باشه که سرپوش ما برداریم. یک هفته دیگه پیش از اینکه سرپوش پس کنم من هموطنان عزیز ما امروز 3 نفر به یاشک کار کردیم. درست است؟ شما مریم جان یک کم تم خود ما کار کردیم کار نکردیم دست شور دادیم. درست است؟ ولی اصلا تمام کار عبید جان عزیز کرد چون سرآشپز اوی رستوران است. پس کنم سر دیگه بخیر بسم الله الرحمن الرحیم. میشه که یک تصویر بیاین از داخل دیگم بگیرین که چقدر یک آشک نازک مزه‌دار معلوم میشه. عبید عزیز من قسمی که بر شما گفتم میماندار هستم. همه میرم به طرف میمانا خودت این آشک دیگه بخیر بشقاب آماده که و روان کنم اونجا. درست است؟ از خودت یک عالم ممنون. تشکر میکنم. امروز مزاحم کارتون شدیم. خواهش میکنم. هیچ خطا نمیکنم. و خوب شد که هموطنان عزیزم دیدن قسمی که شما گفته بودین بریم به رستوران آشک. البته نام از این رستوران آشک است و طرز تهیه آشک است. سلام علیکم. آمدین بخیر. سلام. صحتتون خوب؟ بخیر. مهربانی بشی. سلام. صحتتون خوب است؟ بخیر هستین ان شاء الله؟ صحت سلامت بخیر باشه. وقتی که من حرکت کردم به طرف دفتر می آمدم این 2 مهمان ما که سن سالشان خرد است ولی بسیار همت بزرگ دارن. نام خدایشان هر دو جوان کار میکنه. خودت فکر میکنم در یک برنامه دیگه هم همراه ما بودی. درست است؟ نگوی که یادم میره. نام خودت؟ نصرت الله جان. یک بچه با همت، بچه که واقعا اگر خودش سنن خورد است ولی همت بزرگ داره. کار میکنه تا ای که یک نان حلال برای خانه و خانواده خود ببره. چطور است کاربار دار؟ خوب است دیگه. خوب است. موتورشویی میکنین. درست است؟ گزاریتون میشه؟ شکر است. شکر. خودتون در برنامه قبلی هم بودی. خودت هم بوت رنگ میکنی و هم موتورشویی میکنی. درست؟ هر چی پیش آمد خوش آمد. زنده باشید. خب اگر هم این نانشان آماده باشه میشه که مورد بیارین. آماده هم است نان. بفرمایید. آشک دوست دارین؟ بله. بسیار خوب. تشکر مریم جان. ببخشید. باشه کمک میز ایسو کش کنیم. چطور نزدیکتان شد؟ کداشک چطور استی خودت؟ خوب استی بخی؟ خوش داری؟ دست میگیرین یا قاشق بتونه تا؟ قاشق میگیرین؟ نه اینی هم قاشق درست است و اینی هم نان خشک. بتونه نان خشک؟ نصرت جان چطور است مزه آشک؟ خوب است. خوب مزه دار است یا خوب است؟ خوب مزدار است. خوب مزه دار است. نوشک جان من چطور اندیوا؟ خب یک چیز دیگه قربانت اگر نوشابه داشته باشین یک 2 دانه نوشابه هم بیارین. خب خیلی شما 2 نفر نوش جان کنین. درست است؟ نوشک جانتون دیگه چیز ضرورت داری براتون بخورید؟ خوش ندارین که اینجا خوب منتو هم داره قابلیان. تشکر.
همین کفایت میکنه؟ نوشک جان اردوی درست است. ما میریم به طرف خزانه دار. سلام. سلام خوب هستید؟ صحت شما خوب؟ بخیر هستین؟ شکر. ما 2 خوراک آشک گرفتیم. پولش چقدر میشه؟ شما مهمان باشین. سلامت یک عالم ممنون. جدی. تشکر. سلامت قربان هستید. شما تا مهمان زنده باشین. باز انشالله در برنامه بعدی هیچ می فرق نمیکنه. خب از ما روند برنامه ما قسم است که باید پول بپردازی. باز هم قابل شما رو نداره. یک عالم سپاس تشکر ممنون شما. 300 افغانی. 300 افغانی یعنی فی خوراک فی خوراک 150 افغانی، اگر دو خوراک خوراک است 300. باز هم قابل شما رو نداره. سلامت تشکر شما زنده باشید. این. تشکر. بسیار زیاد خوش آمدین. خوش باشین امیدوارم شما که، سلامت باشین. غذایی که نوش جان کردین بسیار بسیار عالی بخش بود. شده باشه و همیشه زنده باشین شما تشکر. همو 2 میمانه که من خواسته بودم 2 خوراک میخورن باز میرم درست است؟ یک عالم ممنون از شما تشکر. خب هموطنان عزیز این بود برنامه ای هفته ما. تا هفته آینده که باز هم در خدمت شما قرار میگیریم. شما را به خداوند کریم و رحیم میسپاریم. شاد و موفق و کامگار باشین. یک دفعه فراموش نکنین که صفحه ما را سابسکرایب هم کنین، به دوستایتان هم شریک بسازین و کامنت فراموشتان نشه. خیر است اگر منفی بود یا مثبت هر دویش ما دوست داریم. به خاطر بهبود برنامه و همچنان غذای دلخواهتان فقط نام رستوران نوشته کنین، غذایی را که دوست دارین نوشته کنین، انشالله ما حتما به اون رستوران میریم. مثل رستوران آشک واره که پیام گذاشته بودین که بریم ما آمدیم. تا برنامه بعد خداوند یار و یاورتان. هموطنای نازنین ما تشکر از اینکه برنامه ما را برای دیدن انتخاب کردین. اگر میخواین که برنامه قبلی ما را بیننده باشین اینجا را کلیک کنید و اگر میخواین که برنامه بعدی ما را بیننده باشین اینجا را کلیک کنید و اگر میخواین که همیشه برنامه‌های خوب آریانا را بیننده باشید پس اینجا را کلیک کنید.